سلام از چنل فرندلی واکینگ به شما دوستان عزیز دل. ممنون از شما که مثل همیشه تا آخر ویدیو ما رو همراهی میکنید. شیراز هستیم. تقریبا کمتر از 2 هفته به پایان سال و جشن نوروز باستان ما ایرانی ها مونده. قرار شما رو با حال هوای نزدیک نوروز آشنا کنم. مسیر امروز ما اطراف میدان شهرداری و خیابان زند هستش. کفشه اورکیران بفرمایید طبقه بالا. طبقه بالا. چیه؟ راحت ترین مسیری که میشه به خیابان زند اومد با مترو و اتوبوس واحد هست که هزینه خیلی کمی هم داره. شلوار پیران جدید بار بالا شلوار الازه نه تو رو ببینم کادو ببر پیران فقط 200 تومن تایکوی سر 50 تایکوی شاه فقط سر 50 بیلا کنم خانم آقای محترم شده Ganda ko.
بیا حراج امشب آتیفاس همیشه ماه اسفند حال و هوای خاص خودشو داره. مردم بیشتر از همیشه شور و اشتیاق دارن و قرار خودشونو برای جشن بزرگ و تعطیلات بسیار عالی آماده کنن. همینطور که میبینید خیابان‌ها تو این چند روز قبل از عید نوروز خیلی شلوغه و مردم حسابی مشغول خرید لباس و لوازم خانگی و همینطور خرید سفره 7 سینشون هستن. البته باید بگم در زمان تعطیلات هر سال توریستای زیادی به شهر شیراز میان و از مکان‌های زیبا و تاریخی این شهر دیدن میکنن و حسابی لذت میبرن. ها باشه میتونم
لباسای بچگونه دختر. یه ویدیو قبلا اشتراک گذاشتم از خیابان زند بود که مسیر میدان نمازی تا میدان امام حسین رو گذاشتم. حتما لینکش رو تو دیسکریپشن میذارم، مراجعه کنین و این ویدیو بسیار زیبا رو هم ببینین. هر سال قبل از عید نوروز این قربه‌های بسیار زیبا رو توی شهر قرار میدن و شما میتونید این وسایل بسیار زیبا رو با قیمت‌های خیلی عالی بخرید. خیلی ممنون.
بعد دیگه گفتم چهارت کشید دیگه بزنگ نزن. دوستان قشنگم، برای اینکه بتونم با عشق بیشتری ویدیوهای زیادی رو واسهتون به اشتراک بذارم، لطفاً حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید. ممنونم از همراهی شما عزیزانم. خیلی دوستتون دارم و شما را به خدا میسپارم.